الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. در مورد عهد و پیمان هایی که بین ما و بین خداوند بوده است از ازل، از ابد، از زمانی که خداوند انسان رو آفرید و تمام ذریه بنی آدم رو اون گونه که در علم خودش هست حاضر کرد و از اونها پیمان گرفت. به هر حال ما پیمانهایی رو به خداوند داده ایم و پدر همه بنی بشر حضرت آدم باز هم پیمانی به خداوند داده بود و خداوند در قرآن کریم هم به این اشاره می کند. با این وصف همه پیمانها رو شکستند و همه یا بیشتر بنی آدم به راههای دیگری رفتند، ولی باز هم قداست پیمان و حفظ پیمان باز هم باقی هست. تا روز قیامت مهمترین چیزی که وجود دارد باقی ماندن عهد و پیمان ها و نگهداری اونها هست و از نشانه های قیامت وقتی که خیرها بسیار کم می شود یا نابود می شود، از اولین نشانه های قیامت برداشته شدن امانت از میان مردم هست که عهد و پیمان ها دیگر عهد و پیمان نیستند. امروز هم داریم در مورد عهد و پیمان و میثاق صحبت می‌کنیم و همچنین در مورد نقض اون. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر حبیب الله زیایی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون جناب دکتر و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. من هم خدمت جناب علی علیه السلام دارم، خدمت بینندگان عرض سلام و ادب دارم. خدمتتون هستم. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین. خداوند به ما یک عهد و پیمانی رو متذکر میشه، میگه مگه از شما عهد و پیمان نگرفتم؟ من سوال اینجا هست که خداوند از بنی آدم که همه هستند، حتی اونایی که نیومدن هنوز، در زمان نزول قرآن کریم، بعد از نزول قرآن کریم تا امروزی که ما هستیم و تا آینده بنی آدم هر کی اومد این عهد به خدا داده ایم و خداوند به ما عهد داده یا به ما تذکر داده علم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین. و این خود خطاب این آیه نوعی خطاب سرزنش هست، نوع خطاب همراه با تذکر، نوعی توبیخ هست. مگه این رو بهتون نگفتم؟ جالب هست در کل اون چه که انسان در ارتباط با شیطان و موضع غلطش در قبال این دشمنی که از ابتدا معرفی شده بود برامون انجام میده، به طور همون جوری گفتیم در ابتدا هم در جلسه قبل هم گفتیم، بله، به طور ضمنی یک عهد شکنی هست که با الله متعال ما انجام دادیم. وقتی که ما الله متعال رو به عنوان خالق هستی پذیرفتیم و عبودیت بندگی او رو هم گردن نهادیم و راه سعادت و خوشبختی رو هم اطاعت انبیائش دونستیم، در مقابل اون هم باز معرفی شد برامون که این موجود که به نام شیطان هست از آغاز از بدو خلقت با شما در رقابت یا در دشمنی هست. تعبیر قرآنی بله، حسادت، رقابت با حسادت، عدو مبین، دشمنی هست و این حسادت دشمنی برای نجات از اون باید همیشه مراقبش باشید، به خدا پناه ببرید از شرش و پیروی وسوسه‌های او رو نکنید و التزام دین رو داشته باشید. بله، در قرآن کریم اینجا در بحثی که خداوند همین آیه‌ای که تلاوت شد در آیات دیگری هم یا قبل از همین آیات هست که می‌فرماید ولقد عهدنا الی آدم من قبل فنسی ولم نجد له عزما. بله، سوره طه. بله این دو تا با هم وقتی که آدم فراموش کرده بنی آدم بیشتر فراموش می‌کنه. ببینید بحث نسیان بنی آدم، یادآوری این صحنه یه صحنه آزمایشی بود که الله متعال در ابتدا برای تجربه بشر براش نشون داد. یعنی اینکه خود الله متعال وقتی که ابتدا بشر رو خلق کرد به ملائکه گفت که اینی جاعل فی الارض خلیفه. درست شد؟ در ابتدا یعنی که طی شده بود که این برای زمین هست.
ولی با وجود اینکه برای زمین بود، قبل از اینکه به زمین بیاد حبوط بکنه به جنت فرستاده میشه و در محیطی که باید براش تلاش حقیقی بکنه قرار میگیره. در اونجا با شیطان این تجربه رو به دست میاره و به دنباله این قضیه میاد به نکته اصلی که برای اونجا خلق شده و زمین باشه. اهبطوا منها جمیعا فلکم فی الارض مستقر و متاع الی حین. این لکم فی الارض مستقر و متاع الی حین در واقع در ابتدا طی شده بود. این مرحله وسطی که میاد، این مرحله وسط برای این بود که هم بشر بدونه که نهایت اینجاست، برای این باید کار بکنه، هم بدونه که دشمنش و ضعفش در کجا هست. بله. من یک نقطه‌ای که خیلی مهمه، نقطه مهم این هست که آیا این عهدی که اینجا گرفته شده، آیا این عهد و پیمان به معنی یک میثاق هست یا به معنی توصیه هست؟ الم اعهد الیکم یا بنی آدم، یا قبل اون ولقد عهدنا الی آدم من قبل فنسی ولم نجد له عزما. عهد یا اینکه خدا توصیه کرد که مواظب باشید شیطان دشمن شماست و این فراموش کرد. آدم عهد اولی توصیه هست. بله. عهد اولی که مال آدم بود و در جنت بود. خدا توصیه کرد به آدم که مواظب باش شیطان فریبت نده. فریبت نده که اگر این کار شد، اگر این اتفاق افتاد به هدفی که میخوای بهش نخواهی رسید. برعکس اون، به جای اینکه رشد داشته باشید برعکس حبوط خواهی کرد. خب این یه توصیه بود. بعد از این توصیه هر چیزی مراحلی داره. شما حتی در ضمن تربیت خودتون هم یه مراحلی هست که نصیحت میکنید، یه مراحلی هست که شدت انجام میدید. این مرحله اول که آموزشی هست، توصیه هست. مرحله بعد که تطبیق این آموزش هست، اینجا دیگه عهد هست. بعد میاد همین آدم وقتی که به زمین میاد بهش گفته میشه فاما یاتینکم منی هدی، اینم با توکید هست. فمن اتبع هدای فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اینجا یه عهدی هست، اینجا همون مرحله بعد میاد. و این در اون چیزی که در سوره ملک میاد، بله، سوره یاسین میاد، الم اعهد الیکم یا بنی آدم لا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین. این قضیه اتفاق در آخرت میفته در ارتباط با مؤاخذه‌ای که در ارتباط با این عهد محکم بسته شد که اما یاتینکم منی هدی فمن اتبع هدای فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. در نتیجه اون عهد یه توصیه بود، این عهد یک میثاق محکم بود که در نتیجه اون این سرزنش سخت در آخرت میشه که ارجان جای گله دیگه. خلاصه عهدی که ما با خداوند داریم، خلاصه عهدی که از بد از ما گرفته شده، چه زمانی که ذریه آدم از اون در معروف به آیه‌ای که می‌فرماید الستو بربکم، یا بعد از اون از خود حضرت آدم گرفته شده به عنوان اینکه شیطان اطاعت شیطان نکنه، و بعد از اون هم باز اینکه ذریه آدم. محتوای این عهد و پیمان، خداوند چه چیزی رو از ما خواسته و چه چیزی رو محتوای اصل این عهد هست که نقض میثاق کردن آدم به حساب میاد اگر مخالفت کرد با اون. اصل شیرازه این عهد یکتاپرستی هست. شیرازه اون یکتاپرستی. فرمود الستو بربکم که عبودیت میاد به دنباله اون. لا تعبدوا الا الله. بله. و بالوالدین احسانا. بله. اساسش بر عبودیت هست. ولی عبودیت الله متعال زیر مجموعه هایی با خودش داره که یکی از اونها بحث اطاعت هست، اطاعت دین هست، و دوم بحث نصرت دین هست. بله. و در ضمن اطاعت و نصرت حفاظت دین میاد، یعنی اینکه افتراء علی الله بله. و نسبت دروغ به الله داده نشه. در سوره طه مورد دیگری هم هست که این موضوع مطرح میشه. در سوره بقره هم این هست که وقتی که اینا میگن لن ندخل الجنه الا من کان هودا و نصارا، با این تعبیرات که تمش نسبت دروغ به الله هست در واقع، این تمنیات خودشون رو مطرح میکنن
قرآن میگه اینا تمنیاتی هست که اساس پایه علمی نداره. اتخذتم عند الله عهدا فلن یخلف الله عهده ام تقولون علی الله ما لا تعلمون. آیا واقعا عهدی گرفتید بر این اساس که شما مرفوع القلم هستید، کسی به شما کاری نداره و هر کار کردید به حساب کتاب نمیشید، یا اینکه داری به الله متعال نسبت دروغ میزنید که ما ابناء الله احباء هستیم، نمیدونم ما این مقام و موقعیت رو با این نسبتی که داریم به اهل بیت مثلا به دست آوردیم. این مفهوم رو اثبات کنید. مورد دومی این که باز این مطلب مطرح هست، بحث آخرت هست، در نظام آخرت هست، در نظام دنیا بحث البته اینم آخرت منتهی میشه، ولی از دنیا به مرتبط به آخرت بحث اول هست که در دنیا اطاعت دین هست که رمز موفقیت هست، در آخرت هم حکم فرد الله هست که نافذ هست در قضیه. در اونجا شفاعت رو اینا ادعای شفاعت میکنن، ام اتخذوا من دون الله شفاعا بل الله شفاعت جمیعا. در اینجا هم باز عین قضیه رو میگه که آیا اینها عهدی گرفتن از الله که این عهد انتقال حاکمیت و سلطه پروردگار رو در آخرت به کسی دیگه میده که اونها حکم خواهد داد و اینا رو استثناء خواهند کرد، که اینم باز یک نوع دروغه. و قول اتخذ الله ولدا، این تفکر و این اندیشه‌ای که خداوند در دنیا یا در آخرت، چه در دنیا به عنوان فرزند یا به گونه‌های مختلف جانشین داشته باشه که صلاحیت خدایی داشته باشه، و چه در آخرت همین شخصیت‌ها باز بتونن نقش داشته باشن در حکم الهی، هر دو اینها نوعی افترا بر الله هست که باز هم با عهد الهی در تناقض است و یک عهد مصنوع یا ساخته شده و مفترا رو بیانگر هست. ما در مورد عهدی که من خلاصه میکنم فرمایش جناب، عهدی که خداوند از بنی آدم گرفته است و در مورد همه انسان ها صادق است، عهد یکتاپرستی هست که شریکی برای خداوند قائل نشند و دشمن دین رو دشمن بدانند، دشمن خودشون که شیطان است رو دشمن بدونند. این عهد و پیمان است که از انسان گرفته شده است. نسبت به خداوند ما وظیفه بندگی داریم و خداوند خالق هستی است، ما بنده مخلوق مأمور هستیم. برمیگردیم به رابطه انسان ها با همدیگر و اهمیت عهد و پیمانی که در بین آدمیان هست. به چه شیوه، چند دسته تقسیم میشه این عهد و پیمان؟ این رو هم باز ما میتونیم در ضمن آیه‌ای که در سوره بقره باز هم بحث میثاق بنی اسرائیل رو میاره که همین مفهوم باز به طور ضمنی برای همه اهل ایمان مطرح هست. میبینیم که دستبندی های جالبی هست که در همین آیه باید اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدوا الا الله و بالوالدین احسانا و ذی القربى والیتامى والمساکین والجار ذی القربى والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبیل. این بحث تعامل انسانی با انسانیت به طور یک همدرد، همدل، به طور یک انسانی که عضو فعال هست در این جامعه. آیا این عهد احسان نیست در این آیه؟ همونطوری که در مورد پدر و مادر بالوالدین احسانا، این احسان نسبت به بقیه مواردی هم که در ادامه آیه ذکر میشه، آیا این عهد احسان نیست با عهدهای دیگری که در بین آدمیان ایجاد میشه، یا عهد و پیمانهای تجاری یا مالی یا ازدواج یا هر مورد دیگری، که من جواب این رو از بعد از میان برنامه از جناب علی میخوام. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه و عهد و پیمانی که در بین آدمیان بسته میشود و اهمیت اون رو بشنویم از جناب دکتر حبیب الله ضیایی. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز.
ما در بخش اول صحبتمون در مورد عهد و پیمانی که ما نسبت به خداوند داریم و خداوند از همه بنی آدم این عهد و پیمان را گرفته است که شریکی برای خداوند قائل نشویم و این شریک قائل نشدن تنها در این نیست که بتی رو شریک خداوند نکنیم، بلکه در تمام صفاتی که صفات خداوندی هست که ذات خاص ذات خداوند هست و هیچ بشری در اون شریک نیست، نباید کسی رو شریک اون قائل بشیم. در مدیریت این جهان، در تدبیر این امور جهان، در بقیه تمام صفاتی که خاص خداوند هست، پس باید بندگان بندگی کنند و خداوند خداوندی کند و این بخش مهمی از عهد و پیمان بود. اما در جناب دکتر سوال من این بود که عهد و پیمانی که بین آدمیان هست، عهد و پیمانی که بین آدمیان هست یک بخشش ثابت هست که برمیگرده گفتیم به همون انسانیتشون که با تعدیل میاد همون انسانیت رو به طور دقیق متبلورش میکنه، بازش میکنه و تذکر میده به طور تفصیلی که میخواد که رابطه احسان و نیکویی رو از والدین که نزدیکترین افراد هستند و بیشترین استحقاق نیکی و حسن معامله رو دارن میاد تا همسایه و حتی همسفر و قرابت و خویشاوند و کلا انسان در کل همه اون کسانی که باشون به نحوه انسان ارتباط داره. بخش دومی که عهد و پیمانی که با انسان داره عهد و پیمان‌های عارض هست. عهد و پیمان‌های عارض اون چیزی هست که انسان در ضمن تعاملات اجتماعی به طور عارض با افراد با افراد می‌بندن، شرکت‌ها با افراد می‌بندن و به همین صورت حکومت‌ها با حکومت‌ها می‌بندن که اینها هم به طور میثاق شمرده میشه و تعهد و پایبندی بر اونها واجبتر از عهد اولی هست، چون عهد اولی به عنوان یک فضیلت شناخته میشه. فضیلتی هست که در مواردی با فرض بودنش تقریبا گره خورده است، مثل احسان والدین، و در مواردی هم فضیلتی هست که در حالت فقط بهتر یا سنت بودنش میشه روش سرمایه‌گذاری کرد. اما به عنوان مثال اونچه که در ارتباط با همسایه در موارد غیر اضطراری در همسفر مطرح هست، اما در ارتباط با اونچه که عارض پیش میاد، قراردادهایی که انسان یا پیمانهایی که انسان با انسان میبنده به صورت جمعی یا فردی، این به عنوان میثاق تعهد قوی هست که نسبت به اولی از استحکام بیشتر برخوردار هست و پایبند بودن اون هم بسیار شایان به ذکر هست و باید انسان مراقب باشه که در شکستن اون جرم بسیار سنگینی است، حق العباد هست و از دست دادن اون هم در کل هیچ راهی برای جبرانش نیست مگر که رضایت طرف مقابل رو به دست بیاره. بله، در اهمیت مسئله خود میثاق و در نقض میثاق کردن یا نقض پیمان کردن به شکل‌های مختلف اونی که وجود داره، خطورت قضیه در کجا هست؟ در شرع چطوری به این قضیه نگاه شده؟ خطر این موضوع اون چیزی که مرتبط با الله متعال هست، بدترین ضرری که داره بحث بیماری قلب است. بله. فبما نقضهم میثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسیة. چون با الله متعال اینها نقض پیمان کردن بر تعهد و بر پیمانی که با الله متعال بستن در زمینه‌های عبودیت و نصرت دین و اظهار حقیقت و عدم کتمان شریعت، همه این مسائل مفصل دیگه در شریعت مطرح است. اینها پیمان خودشون رو شکنوندن و در ادامه اون به الله افترای دروغ بستن، به طور طبیعی دلاشون سخت شد. نرمی که بهترین نعمت پروردگار هست از دلاشون اخذ شد، گرفته شد، دچار قسوت قلب و سنگدلی شدن و به دنباله این سنگدلی از رحمت الهی هم محروم شدن. رحمت الهی به گونه‌های مختلف است و قساوت هم دست انسان میده، خودش اثرات زیادی داره. به طور طبیعی جامعه‌ای که قسی القلب باشه
اون جامعه درش آرامش نیست، درش خوشبختی و سعادت نیست، درش رحمت در بین عباد نیست. الله رحمت خودش رو وقتی که ازشون گیره لعناهم مورد لعن الهی قرار گرفتن، محروم شدن از رحمت الهی، به طور طبیعی خودشون هم بین خودشون رحمتی ندارن. جنگ، درگیری، فلاکت، مشکلات، درگیری ها، همه اینها مریضی های درونی هست که با همه رو با خودشون درگیر میکنه. این در بخش نقض عهد با الله متعال. در بخش نقض عهد با خلق، به همین صورت همونطوری که در اونجا در باب ارتباط با الله متعال قساوت قلب رابطه و صمیمیت انسان رو از میبره، در عین حال در اینجا هم عیناً قساوت قلب اعتماد شکنی رو میکنه، قطع شکنی اعتماد شکنی رو میکنه. بله. و جامعه‌ای که درش اعتماد وجود نداشته باشه اون جامعه از هم پاشیده است. جامعه‌ای که درش اعتبار فردی و شخصیتی وجود نداشته باشه اون جامعه ضعیفترین جامعه هست. یک مثال خیلی ساده ای رو من میخوام براتون عرض کنم که ما خیلی موارد داریم که فقط نوشتن میدین ژاپن برامون خیلی مهم است. چرا میدین ژاپن برامون مهمه؟ با وجود از کیفیت کارم نمیدونیم. بله. درونش که خبر نداریم و نمیتونیم پی بریم، فقط میدین ژاپن همین مارک برامون مهم است. چون این مارک دلیل بر اعتماد هست. چون تولید این کشور طوری بوده که برامون اعتماد سازی کرده. با این اعتماد سازی کافی شده که فقط اسمش رو ببرید ما بگیم جنسش خوبه. برعکس جای دیگه، کشور دیگه بیگه مثلا ساخت چین هست. بله. برامون این اعتبار نداره. چرا؟ به خاطر اون اعتماد در درون ما ایجاد نکرده. شاید کیفیتش هم بهتر باشه، شاید جنس چینی از ژاپنی هم در مواردی بهتر هم شاید باشه، ولی چون اعتماد سازی در ابتدا در یک کشور در ارتباط با یک کشور شده، دومی نشده، در نتیجه در رابطه شما درونن یک رابطه ضعیف هست با یک کشور و قوی هست با تولید یک کشور دیگه. این موضوع در تمام مسائل اجتماعی هست، در روابط اجتماعی هست، در تعاملات هست، در معاملات هست. موارد زیادی هست که یک تاجر میلیون ها اعتبار داره پیش تجار دیگه. یعنی خودش سرمایه شاید 1 میلیون نباشه ولی 100 میلیون اعتبار داره. ولی مواردی هست که تاجری مثل اون به 1 تومان هم اعتماد بهش نمیشه کرد. الان جامعه‌ای که به این صورت در اعتماد باشه با جامعه‌ای که در بی‌اعتمادی زندگی کنه خیلی فرق میکنه. یک جامعه چکی رو میده و اون چک اعتبار داره. یک جامعه همون چک رو میده هیچ ارزشی نداره. این تفاوت بین ما اگه به ماهیت عهد و پیمان‌هایی که بین آدمیان رخ میده نگاهی بکنیم، بخشی از این عهد و پیمان‌ها اخلاقی هستند، بخشی ها مالی و تجاری هستند، بخشی ها حقوقی و قضایی هستند. همه این عهد و پیمان‌ها شکل‌های مختلف دارند. آیا در درجه حکمشون اینها همه یکسان هستند و هم حکم شرعی دنیویشون و هم حکم و قضای یا عقوبت اخروی اونها؟ شکی نیست که اون چیزی که در ارتباط با عهد پیمان‌های حقوقی اجتماعی هست شدتش بسیار، شکستنش بیشتر از نسبت به عهد پیمان‌هایی که اخلاقی هست. در پیمان شکنی حقوقی خصوصا در مباحث روابط بین الملل ببینیم که اون کسایی که نقض عهد کردن رو رسول الله صلی الله علیه و آله با کمال شدت برخورد میکنه با ایشون، و مواردی که از مشرکین نقض عهد کرده بودن یا از اهل کتاب سخت‌ترین برخورد رو باشون داشتن، بنی قریظه، بنی نذیر، یهودی که این کار رو انجام دادن، این نقض عهد رو کردن. به همین صورت در ارتباط با مشابه این موارد هم وقتی که اتفاقی در نقض عهد میفته شدت موضوع زیادتر هست. به عنوان مثال یه فرد مشرک هست، خب باز هم آزاد هست، ولی فردی مسلمان هست ولی مرتد میشه، خب برخوردش تفاوت میکنه. بله. به نقطه جالب اشاره کردید. آیا ما مسلمانان مکلفیم که فقط نسبت به مسلمانان وفادار باشیم در پیمان و عهد و پیمانمون،
یا اینکه نسبت به غیر مسلمان هم این عهد و پیمان نافذ و محکم است؟ برعکس، نسبت به غیر مسلمان محکمتر هست. در سوره نساء، سوره مائده، بحث قتل نفس که میاد، بله. قتل نفس یا دیه که میاد، مطلب خیلی جالبی هست در اینجا. وقتی که میگه که و این کان من قوم بینکم و بینهم میثاق، بینکم و بینهم میثاق فدیه مسلمه الی اهله و تحریر رقبه. این فرد اگر مسلمان باشه، این فردی که کشته شد مقتول به غیر عمد کشته شد، اگر از خانواده مسلمانی باشه، اول میگه که در ضمن این آیه میگه اول باید براش، اگر غیر مسلمان باشه باید اول دیه رو بپردازید، دیه رو مقدم میکنه بر تحریر رقبه. در صورتی که اگر خانوادهش مسلمان باشن میگه تحریر رقبه و دیت مسلمه الی اهله الا ان یصدقوا. یعنی اول خون فرد رو باید جبران کرد با آزادی یک برده‌ای که در بند هست تا این کفاره معنوی هست. بعد از این دیت مسلمه الی اهله هست. ولی باز میاد وقتی که بینکم و بینهم میثاق، مال همچین قومی باشه، برعکس قبل غیر مسلمان باشن، قبل از تحریر رقبه اول دیه رو بدید، مقدم میکنه بر این. یعنی اینکه ما در حق الناس در معاملات خودمون باید با غیر مسلمان در این مسائل جدیتر باشیم تا اینکه برداشت غلطی نشه که ما بی‌عدالتی یا ناانصافی در این باب داریم. این تاکید اسلوب بسیار ظریف قرآنی هست در این باب که به ما نشون میده که متاسفانه این موضوع رعایت نمیشه. خیلی ها فکر میکنن که اون چیزی که در ضمن حرب مطرح هست اون رو در ضمن سلم هم باید اجرا کنن. ما در شرایط جنگی خب شرایط خاص هست، شرایط جنگی خب طرفین امنیت مالی و جانی ندارن، ولی در شرایط صلح امنیت کامل رو باید برای دشمن و حتی در شرایط جنگی هم می‌بینیم توصیه به این که شما پایبند به عهدتون باشید مگر اینکه اونها نقض پیمان بکنن. در شرایط جنگی که بعد از اینکه صلح کردیم یا با آن عهد کردیم، درسته. این مادامی که عهدی وجود داره ما حق شکستن عهد رو نداریم و وقتی اونا شکستن اینجا حکم دیگه نقض شده. و جالب هست که کل محور جنگ و درگیری ها رو سر این میاره. خیلی نکته مهمی است. الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم و هموا باخراج رسول و هم بدؤوکم اول مره. یعنی جنگ و ستیزی در دین مطرح هست در واقع در مقابل ظلم و فسادی هست که اونا انجام دادن. 13 سال ظلم و تعدی کردن، الان بالاخره باید اونها جلوشون گرفته بشه. بله. فرمودید که عهد و پیمان‌های اخلاقی یعنی عقوبتش کمتر هست از عهد و پیمان‌های مادی یا اونی که مرتبط به علاقات بین انسان ها هست ولی مرتبط به حقوق هست. میان برنامه رو میبینیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه رو میبینیم و برمیگردیم خدمت شما. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به میثاق و عهد و پیمانی که بین انسان و خدا و سپس بین انسان‌های دیگه وجود داره و اینکه اگر در تقسیم بندی ها گفتیم یک عهد و پیمانی هست، میثاقی هست که با خداست مرتبط به عقیده هست، عهد و پیمانی هست که مرتبط به اخلاق و دیگری مرتبط به حقوق و روابط بین انسان‌ها و گاهن هم روابط بین الملل هست. جناب علی شریف فرمودید که عهد و پیمانی که مرتبط به اخلاق هست درجهش پایین‌تر از عهد و پیمانی است که مرتبط به حقوق هست. چرا جایگاه اخلاق باید اینقدر کمتر باشد از حقوق مادی؟ اگه بین دو انسان عهد و پیمانی هست که نتیجه این عهد و پیمان امکان داره مبلغ ناچیزی از مال باشه، این مهمتر هست یا عهد و پیمانی که مرتبط به
دل آدم ها مرتبط به رفتار آدم ها، مرتبط به اخلاق آدم ها است. آیا اخلاق قبل تر نیست از این مسائل مادی دیگه؟ در واقع عهد و پیمان کلش اخلاق هست. یعنی ما نمیتونیم حتی اون چی که مادی هست رو هم از اخلاق بیرون بیاریم، چون بازم اونم جزء اخلاق هست. اخلاقیاتی هست که در ضمن تعاملات مادی پایبندی به اون واجب هست. اما به طور خصوص وقتی که ما بحث اخلاق رو مطرح میکنیم در ضمن فضائل، به خاطر این موضوع کمرنگتر جلوه نسبت به اون موضوعات، یعنی موضوعات مادی مکتوب جلوه‌گر میشه. پول قابل جبرانه، ولی خسارت روحی که به آدم ها وارد میشه در بعد از نقض این عهدها خیلی بزرگتر هست، خیلی طولانی تر هست. من مثال هایی رو که در واقع جامعه خودمون وجود داره رو عرض میکنم. وقتی که یک مردی وعد میده به یه زنی که باهاش ازدواج کنه، اما این کارو نمیکنه، بعد از اینکه مدت‌ها منتظرش میذاره، مدت‌ها فرصت‌ها رو از دستش میگیره و اونم منتظرش هست. حالا گذشته از اینکه در این وسط آیا روابطی رو وجود داره یا نداره، اون موضوع دیگری است. خود این که وعده میده به یکی یا برعکس این، زنی به مردی تفاوت نمیکنه. چقدر خسارت. من امروز ما داریم خیلی از پیام هایی که میاد از خانم هایی که یا از دخترایی که مدت زیادی طولانی منتظر پسر عمو، منتظر پسر دایی، منتظر فلان و فلان فلان بودند بر اثر وعده هایی که داده شده، ولی بعداً به اون عمل نشده و طرف این رو راحت هیچ، چون تعهدی نوشته وجود نداره، چون مسائل مادی در بین نیست، اما شرخی که یا شکافی که یا زخمی که این پیمان شکنی در دل این انسان ایجاد میکنه به مراتب تا آخر عمرش همراهش هست. اما خسارت مالی اگر 1 میلیون 2 میلیون 10 میلیون هم باشه قابل جبرانه. نکته‌ای که ما باید همیشه مد نظر خودمون قرار بدیم در مسائل دینی این هست که احکام فقهی وقتی که مطرح میشه بود قضایی داره، یعنی جنبه فقط ظاهر اون چی که قابل سنجش هست رو مد نظر فقیه دید فقیه همین هست. فراتر از اون رو نمیتونه، نه فقیه براش. اما عقوبت اخروی کلا مستقل هست. الان این نکته خیلی نکته جالبی هست. جدا کردن این دو موضوع هست خیلی جالب هست، نکته مهمی هست. ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که در خونهشون به حضرت عایشه میگن که ام سلمه میگن فکر کنم، میگن که سر صدایی بود، 2 نفر با هم درگیر بودن، اومدن بیرون، حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله گفتن که دیدن که بینشون اختلافی هست، اختلاف مادی هست. بالاخره به پیامبر رجوع کردن و ایشون هم قبل از این حکم بدن گفتن ببینید من هم مثل شما انسانی هستم، یکی از شما 2 نفر زبانش چربتر هست و سخنورتر هست، قدرت بیان و استدلال بیشتری داره، میاد حق برادر مؤمن خودش رو با دلیل و برهان غلط تصاحب میکنه. ظاهر قضیه من اینجوری حکم میدم، دلیل میاره برای منم قانع میشم. اگر حکم دادم که واقعا حق طرف نباشه، در واقع یک قطعی از آتش رو براش من حکم دادم. فکر نکنه که این حلال شد چون من حکم دادم یه قضیه احکم بما اسمع. نکته اینجاست. ببینید الان یه قضیه 2 تا هست. یک قضیه از حکمی که در ظاهر شریعت میده یا صاحب شرع میده یا حاکم شرع میده. یکی حقیقتی هست که بین فرد بین خدا هست، بین الله هست. در خیلی از موارد اینطوری پیش میاد که ما در ظاهر حکم اینو نداریم، ولی در درون احکام داریم. الله متعال به خاطر اینه که آیات متعدد قرآن کریم بحث علیم و بما فی الصدور میاره، به ذات صدور میاره. اینا به خاطر چی؟ سمیع علیم میاره. اینا همشون به خاطر این هست که ما قبل از اینکه نگاهی ما نگاه قضایی باشه، نگاهی باشه به حاکم مطلقی که در قیامت فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. اینه که کوچکترین عمل کرد ما که شاید در دنیا محاسبه نشیم، در آخرت اون قابل محاسبه هست.
در نتیجه اون چی که گفتیم ما در بحث قضایی دنیویش بسیار محدوده و حکم به همین میکنه، به این میکنه. اما در مورد شدت و تاثیرگذاری این موضوع از اخلاقی خیلی قوی تر هست. هر جام که اگه حتی مادی هم با اخلاقی در یه جاهایی، چون همین مثال همونطوری که اشاره فرمودید با هم بسیار تنگاتنگ در ارتباط هستند. کسی که مالش رو به قدر میبرند شاید مال خیلی زیاد نباشه و خیلی سریع هم جبران بشه، ولی این که احساس میکنه که مظلوم واقع شده، احساس میکنه که بهش ظلم شده، احساس میکنه که حقش ضایع شده، احساس میکنه که قدری شده بهش در پیمانی که بسته شده، این احساس یک احساس اخلاقیه. دقیقاً. این ما متاسفانه گفتیم که قرآن کریم اون چیزی که برامون تأکید زیادی داره و بازم جز کلید واژه‌های قرآن در ضمن همین آیات هم هست، اتقوا مراقب باشه، اتقوا الله، اتقوا یوما لا تجزی نفس شیئا. این مراقب باشی، مواظب باشی، پرهیز کنید، اینا همشون از حکم قضایی نیست، از ظاهر قضایا نیست، از درون مایه رفتار و کردار ما هست. چه بسیارن کسانی که نماز 5 وقت میخونن ولی خدا میدونه چقدر نمازشون پذیرفته شده است. ظاهر حکم هر کسی میگه نمازشون درسته، در ضمن ظاهر احکام نماز که ما در کتاب ها میخونیم خب این نماز درستی هست. آیا در درون واقعا این نماز هست؟ الله میدونه. در ظاهر خیلی ها روزه میگیرن و روزشون هم درسته، در ضمن احکام شرعی روزه درسته، هیچ گونه مخلل روزه هم در دوران روز درشون ایجاد نشده که بگیم روزشون باطل هست، ولی آیا مقبول است اون روزه مطلوبی هست؟ عیناً مطالب دیگه هم در بحث حقوقی، در بحث تعهدات هم این موضوع مطرح است که یک سری تعهداتی هست یا یک سری قرارداداتی هست یا یک سری عهودی هست که مکتوب با 1 درهم و دینار حساب کتاب میشه کرد در قضا، ولی یک سری تعهداتی هست که ظاهرا مکتوب نیست ولی خیلی بزرگ است. همونجوری شما فرمودید از این نمونه خیلی زیاد هست، بسیار فراوان که فرد به خاطر یک اعتمادی کرد یا به خاطر یک خلف وعده یا خلف عهدی که کرد زندگی کلاً به فلاکت کشیده میشه. عهد و پیمان بین زن و شوهر، قداست این، اهمیت این و عهد و پیمان بین پدر و فرزند، پدر و مادر و فرزندان. جالب در بحث زن و شوهر جزو موارد تکی هست که قرآن کریم میثاقا غلیظا رو آورده. بله. که شما در حق و حقوق زناشویی حق زن رو پایمان نکنید که و تأخذونه و قد اخذنا منکم میثاقا غلیظا. بله. و قد افضى بعضكم الى بعض و اخذنا منکم میثاقا غلیظا. این با یک تعامل بسیار تنگاتنگی شما در زندگی خودتون روبرو بودید و یک تعهد بسیار محکمی رو گرفتید. در نتیجه پیوند زناشویی جزو قوی ترین پیوندهایی هست که در زندگی وجود داره، اگرچه در ضمن عقد نکاح تفصیلات این موضوع وجود نداره. یک سری شاید حد اکثر چیزی گفته بشه در خطبه عقدم که اون هم باز یک سنت هست، فرض نیست، شاید خونده بشه که نمیدونم، تعهد میکنم که ایشون رو با احسان نگه بدارم و با معروف هم اگر از هم جدا بشیم. امساک و معروف و تسلیم به احسان جمله قرآنی رو حد اکثر اون چی گفته میشه، بقیه هم همون مهری است که تعیین میشه، چیز دیگه در ضمن اون وجود نداره. در صورتی که نانوشته در عقد و پیمانی که بین زن و مرد هست که درش اعتماد هست، درش حفاظت هست، در معنای خود این ازدواج خیلی مفاهیم هست، حقوقی که دو جانبه هر دو طرفه هست که از ابتدا در ذهن مرد این مفاهیم وجود داره، هم در ذهن زن. هم مرد نگاه میکنه که یک زن وفادار میخوام، یک زن خدوم میخوام، یک زن مربی درست خانواده میخوام، یک زوجی میخوام کنارم در سختی ها و در مشکلات بیسته. و هم زن از ابتدای زندگی خودش که عقد بست میخواد به این فکر بود یا این نانوشته در قلبش حک شده بود که یک شوهر وفادار میخواد، یک سرپرست خوب میخواد، یک کفیل خوب میخواد، یک شریک زندگی خوب میخواد، یک پدر خوب برای فرزندانش میخواد و غیره.
خب اینا همشون جزو همون عقد نانوشته زناشویی هست که متاسفانه بهش توجهی نمیشه و خیلی موارد هست که زیر پا گذاشته میشه. فکر میکنیم که چون نوشته نیست در دادگاه هم که کسی نیست که بازخواست بکنه، در نتیجه موضوع منتفی است که در واقع در نظام الهی و در احکام الهی هیچ چیزی ضایع نخواهد شد. بله. آیا ما عهد و پیمانی داریم نسبت به پدر و مادر به اسم عهد و پیمان؟ عهد در پیمان قرآن کریم این موضوع اشاره شده. بر به والدین جزو عهودی هست که الله از ما گرفته که ما همونطوری که عهد کردیم که عبادت او رو بکنیم، همونطوری عهد کردیم که به والدین نیکی کنیم. بله. و قوتش رو از اینجا به دست میاره که به طور عارض نیست، به طور دائم هست. زناشویی عارض هست، یه مدت زمانی معینی شروع میشه و یک زمانی هم منتهی میشه، قابل انتها هم هست. ولی این عهد یه عهد ثابتی هست که از حتی بعد مرگم ادامه داره. بعد مرگم ادامه داره، بعد از مرگم ادامه داره و حتی در شرایطی که کلا حتی خلاف فکر و اندیشه انسان هم باشن، بازم پدر مادر است و نیکی کردن و احسان کردن به اونها واجب هست. این جزو قوی ترین عهد و پیمان هایی است که گفتم باز هم بین طرفین نانوشته هست، ولی تعهد رو الله متعال خودش مستقیم گرفته. بله. و ارزش و اهمیتش هم در اینجاست. ارزش و اهمیتش اینجاست که این عهد و پیمان رو الله متعال از ما گرفته و شکستن اون در واقع با الله عهدشکنی کردیم. بله. ما وقت زیادی دیگه نداریم. 1 دقیقه پایان برنامه مونده. در مورد نقض عهد جملاتی کوتاه بفرمایید. نقض عهد اگر بخوایم مختصر تأکید روی مطالبی که در ضمن این موضوع وجود داره داشته باشیم، باید بگیم که عهدهای نانوشته خیلی اهمیت بیشتری داره تا عهدهایی که نوشته شده هست در نظام الهی. بله. خیلی عهدها هست که نانوشته هست، میخواد از یک رانندگی ماشین باشه که من و اون خودروی دیگه باید چطوری و چه مسیری و چطوری بریم، تا خرید و فروش ساده‌ای هست که در هیچ گونه عهدی وجود نداره ولی شما از یک فروشنده می‌خرید و اون هم به شما جنس رو میده. در نتیجه در بحث نانوشته ها دقت بیشتری داشته باشیم که اخلاقمون و شخصیتمون در اونها بیشتر جا میگیره. بسیار متشکرم از حضور شما جناب دکتر حبیب الله ضیایی. نقض عهد و پیمانی که بین انسان ها هست، چه این پیمان هایی که مادی و نوشته شده باشد و تبدیل شده باشد به یک وثیقه‌ای، یک برگی، یک کاغذی دستتون باشد، یا عهد و پیمان هایی که با همدیگه میبندید و بر سر اونها قسم های فراوان میخورید. خیلی هستند که گله دارن از این که برای همدیگر صدها بار قسم خوردیم ولی در آخر به خاطر کمتر از چیزی که ارزش داشت اون عهد و پیمان ها، اون قسم ها زیر پا گذاشته شده بود. مواظب باشید که عهد و پیمان هاتون رو نگه دارید که خداوند عهد و پیمان رو ارزش نهاده است. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.